به نام خالق هستی. عادتهای اتمی، مقدمه. این کتاب جدید رو امروز براتون آغاز کردم با نام عادتهای اتمی. متاسفانه به دلیل شرایط ایران و قطع بودن اینترنت که نتونستم ادامه کتاب قبلی یعنی بهترین سال زندگی تو رو به اتمام برسونم، تصمیم گرفتم که این کتاب رو براتون شروع کنم و در شرایط بهتر ایران کتاب بهترین سال زندگی تو رو به پایان برسونم. با من همراه باشید. تغییرات کوچک، نتایج قابل توجه. عادتهای اتمی، روشی آسان و ثابت شده برای ایجاد عادتهای خوب و از بین بردن عادتهای بد. داستان من: در آخرین روز سال دوم دبیرستان چوب بیسبال به صورتم برخورد کرد. وقتی همکلاسیم یک تاب کامل را انجام داد، چوب از دستش خارج شد و مستقیم به صورت من برخورد کرد. من از لحظه برخورد هیچ چیزی را به خاطر ندارم. چوب با قدرت بسیار زیادی به صورتم برخورد کرد و بینیم را شکست. این برخورد بافت نرم مغزم را به داخل جمجمه‌ام فرستاد. بلافاصله ورم بزرگی در سرم ایجاد شد. در کسری از ثانیه دماغم شکست. در جمجمه‌ام چندین شکستگی ایجاد شد و 2 حفره در چشمهایم به وجود آمد. وقتی چشمهایش را باز کردم، افرادی را دیدم که به من نگاه می کردند و با عجله برای کمک به سوی من می آمدند. پایین را نگاه کردم و متوجه لکه های قرمزی روی لباسم شدم. یکی از همکلاسی هایم پیراهنش را درآورد و آن را به من داد و من از آن برای بستن جریان خون دماغ شکستم استفاده کردم. کاملا شوکه و گیج شده بودم و اصلا نمیدانستم تا چه حد جدی صدمه دیدم. معلمم دستش را دور بازویم حلقه کرد و ما مسافت زیادی را در سراسر میدان و به سوی مدرسه و دفتر پرستاری رفتیم. افرادی به من کمک می کردند و من را سر پا نگه می داشتند. ما خیلی آرام به سمت دفتر پرستاری می رفتیم و کسی متوجه نبود که هر دقیقه که می گذشت بسیار حیاتی بود. وقتی به دفتر پرستاری رسیدیم، سوالاتی را از من پرسیدند. الان چه سالی است؟ جواب دادم 1998، ولی در واقع سال 2002 بود. رئیس جمهور کشور چه کسی است؟ گفتم یلکین کلینتون، در حالی که رئیس جمهور جورج دبلیو بوش بود. اسم مادرت چیست؟ برای 10 ثانیه فکر کردم و خیلی عادی گفتم پتی. انگار نه انگار که 10 ثانیه طول کشیده بود تا اسم مادرم را به یاد بیاورم. این آخرین سوالی بود که به یاد دارم. بدنم قادر نبود تورم سریع مغزم را تحمل کند و قبل از اینکه آمبولانس برسد بیهوش شدم. چند دقیقه بعد من را از مدرسه بیرون بردند و به بیمارستان انتقال دادند. وضعیت من بسیار بد بود و در انجام عملکردهای اساسی مانند بلعیدن و نفس کشیدن مشکلات زیادی داشتم. اولین تشنجم را تجربه کردم و سپس نفس کشیدنم کاملا متوقف شد. دکترها با عجله اکسیژن من را تامین کردند و تشخیص دادند که بیمارستان محلی آنجا توانایی کنترل شرایط من را ندارد و تصمیم گرفتند با هلیکوپتر من را به بیمارستان بزرگتری در سنیستانی منتقل کنند. من را از اتاق اورژانس با برانکارد از پیاده روی پر از دستانداز به سوی سکوی فرود آن طرف خیابان بردند. پرستار دیگری اکسیژن من را تامین می کرد. مادرم که چند لحظه قبل به بیمارستان رسیده بود کنار من در هلیکوپتر نشسته بود. او دستم را گرفته بود و من همچنان بیهوش بودم و خودم نمی توانستم نفس بکشم.
زمانی که مادرم با من سوار هلیکوپتر شده بود، پدرم به نزد برادر و خواهرم رفت تا این خبر را به آنها بدهد. او با گریه به خواهرم توضیح داده بود که آن شب نمیتوانست در مراسم فارغ التحصیلی مقطع 8 در کنار او باشد. پدرم بعد از اینکه خواهر و برادرم را به دوستان و فامیل سپرد، به سمت سینستانی آمد تا نزد من و مادرم باشد. وقتی من و مادرم روی سقف بیمارستان فرود آمدیم، تیمی از تقریباً 20 دکتر و پرستار با عجله به سمت هلیکوپتر آمدند و من را به بخش تروما بردند. الان که تا اینجای کتاب با من همراه شدی، برای اینکه به من انرژی بیشتری بدی لطفاً لایک کن. اگه برای اولین بار این کانال رو داری میبینی لطفاً سابسکرایب کن و این کانال رو با بهترین دوستانت به اشتراک بذار. در آن زمان تورم مغز من چنان شدید شده بود که من تشنجات پس ضربه را تکرار می کردم. استخوان‌های شکسته من نیاز به درمان داشتند، اما شرایط من برای ایجاد عمل جراحی مناسب نبود. بعد از یک تشنج دیگر، سومین تشنجم در آن روز، من را در یک کمای مصنوعی قرار دادند و دستگاه تنفس مصنوعی را به من وصل کردند. والدینم قبلا هم به این بیمارستان آمده بودند 10 سال قبل و زمانی که خواهرم در 3 سالگی مبتلا به سرطان خون تشخیص داده شده بود. آنها در همین بیمارستان بودند. آن زمان من 5 سال و برادرم تنها 6 ماهه بود. پس از 2.5 سال شیمی درمانی، بیرون کشیدن مایع مغزی نخایی و بافت برداری های مغز استخوان، خواهر کوچکم در نهایت توانست سالم و خوشحال از بیمارستان مرخص شود و حالا بعد از 10 سال زندگی عادی، والدینم دوباره و این بار با فرزند دیگرشان به این بیمارستان آمده بودند. من در کما بودم و بیمارستان یک کشیش و یک مددکار اجتماعی را پیش والدینم فرستادند تا آنها را آرام کنند و آنها را دلداری بدهند. همان کشیشی که 10 سال قبل و وقتی که متوجه سرطان خواهرم شده بودند به آنها دلداری داده بود. حالا شب شده بود و من را به وسیله ماشین‌های زنده نگه داشته بودند. والدینم با بیتابی روی تشک‌های بیمارستان خوابیده بودند. برای چند لحظه از خستگی چشم‌هایشان خواب می‌رفت و دوباره با نگرانی بیدار می‌شدند. مادرم بعدها به من گفت این یکی از بدترین شب‌هایی بود که تا به حال داشتم. بهبودی من، خدا را شکر، فردای آن روز تنفس من به وضعیتی رسیده بود که پزشکان با آسایش خاطر من را از کما بیرون آوردند. وقتی در نهایت هوشیاریم را به دست آوردم متوجه شدم که توانایی بوییدن را از دست دادم. پرستاری از من خواست تا فین کنم و شربت سیبی را بو بکشم. حس بویایی من برگشت، اما با کمال تعجب این کار من باعث شد تا هوا از درون شکاف کاسه چشمم عبور کند و چشم چپم بیرون بزند. تخم چشم من بیرون زده و به طور خطرناکی توسط پلک و عصب بینایی نگه داشته شده بود. چشم پزشک گفت که به تدریج و با برگشت هوا دوباره چشمم در جای خودش قرار می گیرد، اما معلوم نبود این کار چقدر طول می کشد. قرار شد 1 هفته بعد من را عمل کنند و این به من اجازه می داد تا زمان بیشتری را برای بهبودی در اختیار داشته باشم. گویی در یک مسابقه بوکس به شدت آسیب دیده باشم، اما به من اجازه دادند تا از بیمارستان مرخص شوم. من با دماغی شکسته، چندین شکستگی در صورت و چشم چپ بیرون زده به خانه برگشتم. ماه‌ها بعد واقعاً سخت بود.
به نظر می رسید همه چیز در زندگی من متوقف شده بود. چند هفته دوبینی داشتم و نمی توانستم به درستی ببینم. سرانجام و بعد از بیش از 1 ماه تخم چشمم به حالت عادی خودش برگشت، در حالی که مشکلات تشنجی و بینایی داشتم. 8 ماه گذشت تا دوباره توانستم رانندگی کنم. در فیزیوتراپی الگوهای حرکتی اولیه مانند راه رفتن در یک خط مستقیم را تمرین کردم. من مصمم بودم تا اجازه ندهم این اتفاق من را از پای در بیاورد. اما لحظاتی هم بود که احساس افسردگی می کردم و سراسیمه می شدم. وقتی 1 سال بعد به زمین بیسبال بازگشتم متوجه شدم که چقدر دور افتادم. بیسبال همیشه بخش مهمی از زندگی من بود. پدرم در لیگ فرعی بیسبال برای تیم سنت لوئیس بازی کرده بود و من هم آرزوی بازی در سطح حرفه‌ای را داشتم. پس از چند ماه توانبخشی، چیزی که بیشتر از هر چیزی می‌خواستم، بازگشت به میدان بیسبال بود. اما بازگشت من به بیسبال آنقدر آسان نبود. وقتی فصل رقابت‌ها شروع شده بود، من تنها دانش آموز سال 3 بودم که از تیم بیسبال مدرسه خط خوردم. من را فرستادند تا با سال 2ها بازی کنم. من از 4 سالگی بازی کرده بودم و برای کسی که زمان و تلاش زیادی را روی این ورزش گذاشته بود، خط خوردن از تیم تحقیرآمیز بود. کاملا آن روز را به خاطر دارم. توی ماشین نشسته بودم و به دنبال آهنگی می گشتم که حالم را بهتر کند. بعد از 1 سال عدم اعتماد به نفس داشتن و به عنوان دانش آموز سال آخر توانستم وارد تیم مدرسه شوم و این کار را واقعاً در زمین بیسبال انجام دادم. من در مجموع 11 اینینگ را بازی کردم. علیرغم دوران بازی ملالت‌آور دبیرستان، هنوز باور داشتم که میتوانم یک بازیکن عالی باشم و میدانستم که تنها خودم میتوانم شرایط را بهتر کنم. نقطه عطف من 2 سال بعد و زمانی بود که وارد دانشگاه دنیوس شدم. این یک شروع جدید بود و برای اولین بار متوجه نیروی شگفت انگیز عادتهای کوچک شدم. دوستای عزیزم، میخوام طبق تجربه خودم اینو بهتون بگم که زندگی در یک کشور دیگه، یک کشور غریب که تو رو به حالت غربت میکشونه، حتی در آستانه افسردگی میکشونه، خیلی آسون نیست. ولی توی این دوران تنها کسی که میتونه به ما کمک کنه خودمون هستیم. یعنی کسی که میتونه حال خودمون رو خوب کنه. یعنی هیچ وقت به این فکر نکنین که اگه مامانم بود حالم بهتر میشد، اگر بابام بود حالم بهتر میشد، اگه فلان دوست صمیمیم که توی ایران باهاش ارتباط داشتم بود حالم بهتر میشد. نه، اصلا اینطوری نیست. چون ممکنه بعضی وقتا اونها هم کنارمون باشن ولی حال ما خوب نباشه. پس بیایم یاد بگیریم خودمون چطور حال خودمون رو خوب کنیم. چگونه درباره عادتها یاد گرفتم؟ رفتن به دانشگاه دنیسون یکی از بهترین تصمیم‌های زندگی من بود. من عضو تیم بیسبال آنجا شدم، گرچه به عنوان دانشجوی سال اول در آخر لیست بودم، اما بسیار هیجان زده بودم. برخلاف سالهای بد دوران دبیرستانم، توانستم در دانشگاه به یک ورزشگاه تبدیل شوم. قرار نبود که من خیلی زود کارم را در تیم بیسبال شروع کنم و بنابراین روی نظم دادن به زندگی تمرکز کردم. در حالی که همتایان من دیر بیدار می شدند و بازی‌های ویدیویی انجام می دادند، من عادت‌های خوب و زود خوابیدن را در خودم ایجاد کردم.
در دنیای شلخته خوابگاه دانشگاه من عادتی را در خودم ایجاد کردم تا در اتاقم همیشه تمیز و مرتب باشد. اینها تغییرات کوچکی بودند، اما حس کنترل زندگی را به من دادند. دوباره اعتماد به نفسم را به دست آوردم. تأثیرات این عادتهای بظاهر کوچک در کلاس درس هم خودش را نشان داد. من عادتهای مطالعه خودم را بهتر کردم و توانستم در اولین سال تحصیلیم شاگرد اول بشوم. الان که اینو خوندم میفهمم که خودم هر روز ساعت 5 صبح از خواب پا میشم، یه قهوه درست میکنم واسه خودم کنار پنجره. وقتی که بیرون رو تماشا میکنم قهوه‌مو شروع به نوشیدن میکنم، میام تمام پلن اون روزم رو از جلوی چشمم میگذرونم و این چقدر حس خوبی داره. این حس خوب رو میخواستم اینجا با شما به اشتراک بذارم، بگم که اگه همچین عادتی رو ندارین میتونین حتما برای یک بار هم که شده امتحانش کنین. عادت یک روال یا رفتاری است که به طور مرتب و در بسیاری موارد به طور خودکار انجام می شود. با گذشت هر ترم من عادتهای کوچک اما پیوسته ای را در خودم ایجاد کردم و در نهایت به نتایجی رسیدم که در ابتدای شروع هرگز تصورشان را هم نمی کردم. برای مثال، برای اولین بار در زندگیم عادتی را در خودم به وجود آوردم تا در هفته چند بار باشگاه بروم و در سالهای بعدی با قد 195 سانتی متری از وزن 70 کیلوگرم به 90 کیلوگرم رسیدم. وقتی فصل سال دومی فرا رسید، من نقش شروع کننده ضربه را به دست آوردم. در سال سوم به عنوان کاپیتان تیم و در پایان سال به عنوان یکی از اعضای تیم برتر انتخاب شدم. اما در سال پایانی دانشگاه بود که عادتهای خوابیدن، عادتهای مطالعه و عادتهای افزایش قدرتم نتایج خودشان را نشان دادند. 6 سال بعد از برخورد آن چوب بیسبال به صورتم، انتقالم به بیمارستان و رفتن به کما به عنوان برترین ورزشکار مرد دانشگاه دنیسون انتخاب شدم و نامزد حضور در تیم بهترین های دانشگاهی آمریکا شدم. این افتخاری است که در کل کشور تنها به 33 بازیکن داده می شود. در زمان فارغ التحصیلی نام من در کتاب رکوردهای دانشگاه در 8 دسته‌بندی مختلف ذکر شده بود. در همان سال بالاترین افتخار آکادمی دانشگاه را دریافت کردم. امیدوارم مرا ببخشید که به نظر دارم خودستایی می کنم. اگر راستش را بخواهید، هیچ چیز افسانه‌ای یا تاریخ سازی در مورد دوران ورزشی من وجود ندارد. من هرگز نتوانستم در سطح حرفه‌ای بازی کنم. با این حال، حالا که به سالهای گذشته نگاه می کنم، می بینم به دستاوردهای بزرگی رسیدم. من توانایی‌های خودم را نشان دادم و باور دارم که مفاهیم این کتاب می‌تواند باعث بروز توانایی‌های شما هم شود. ما همه در زندگی با چالش‌هایی روبرو هستیم. برخورد چوب بیسبال به صورتم و آن آسیب‌ها یکی از چالش‌های من بود و این تجربه درس بسیار مهمی را به من آموخت. اگر شما مایل باشید تا تغییراتی را که در ابتدا به نظر کوچک و بی اهمیت هستند برای سالها ادامه دهید، در نهایت شما را به نتایج قابل توجهی میرسانند. ما همه در زندگی با شکست‌هایی مواجه می‌شویم، اما در نهایت کیفیت زندگی ما اغلب بر اساس کیفیت عادت‌هایمان است. اگر همان عادتهای قبلی را داشته باشید، به همان نتایج قبلی می رسید.
اما با عادتهای بهتر هر چیزی ممکن است. شاید افرادی باشند که یک شبه به موفقیت‌های باور نکردنی رسیده باشند، اما من چنین فردی را نمی‌شناسم و مطمئناً من یکی از آنها نیستم. بین رفتن من به کمای مصنوعی و نامزد شدنم برای تیم بهترین‌های دانشگاهی آمریکا نه یک لحظه بلکه لحظات تعیین کننده‌ای وجود داشتند. این یک تکامل تدریجی و مجموعه طولانی از پیروزی‌های کوچک و پیشرفت‌های بسیار اندک بود. تنها روش پیشرفت من، تنها انتخابی که داشتم این بود که شروع‌های کوچکی داشته باشم و چند سال بعد وقتی کار خودم را شروع کردم و شروع به نوشتن این کتاب کردم دوباره از همین استراتژی بهره بردم. در قسمت بعدی خواهیم خواند چرا و چگونه این کتاب را نوشتم. در پایان از شما دوستان عزیزم می‌خواهم برای حمایت بیشتر ما کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید. برای انرژی بیشتر ما رو لایک کنید و برای ادامه پرقدرت‌تر سابسکرایب. تا درودی دیگر، درود و 200 بدرود.